یکی از خصوصیات پیغمبر که ما در این زمان خیلی بهش احتیاج داریم اخلاق خوش پیغمبر هست. انک لعلی خلق عظیم. پیغمبر با همین اخلاقش بسیار رو مسلمان کرد، باعث جذب اسلام شد. این اخلاق خوش خیلی بهش احتیاج داریم. متاسفانه خیلی عذر میخوام، باز جسارت نمیکنم، خیلی عصبانیت و پریدن به هم دیگه و زود از کوره در رفتن و تحمل نداشتن خیلی زیاد شده تو بین ما. گذشت کم شده. پیغمبر اینجوری نبود. پیغمبر اکرم رو میزدنش، اما در این حال یه دریایی بود. شما دریا رو ببینید، سنگ وقتی توش میندازن دریا متلاطم نمیشه. یه کاسه وقتی توش یه سنگ میفته متلاطم میشه، اما دریا نه. پیغمبر دریا بود. رفت طائف، وقتی رفت مشرکین طائف فهمیدن پیغمبر اومده شهرشون، به بچه‌های کوچیک گفتن که با سنگ بزنید این مرد. پیغمبر وقتی اومد بچه‌ها دنبال پیغمبر افتادن، با سنگ میزدن پیغمبر. 40-50 تا بچه. پیغمبر میدوید از این کوچه به اون کوچه. خب چی وایسه به این بچه‌ها توضیح بده؟ اون که نمیشه. انقدر پیغمبر این ور اون ور رفت و با سنگ زدنش پیغمبر خسته شد. از طائف رفت بیرون، رفت یه باغی بود، یه دیواری داشت که سایه‌ای داشت. رفت تو سایه اون دیوار بشینه، یه رفع خستگی بکنه. صاحب اون باغ که اون هم از مشرکین بود، حالا دلش سوخت، هرچی که بود دید پیغمبر بود. به غلامش گفتش که برو این ظرف آب رو بده به اون مرد که پای دیوار نشسته، اما باهاش حرف نزن، او ساحره، سحرت میکنه. حرف نزن، آبو بذار و برگرد. این غلام رفت نزدیکی پیغمبر که رسید، با دستای لرزان که مثلا یلا چی کار، ساحره چیه، تا هنوز مونده بود، یه 2-3 متر مونده بود. پیغمبر طبق عادتش بلند سلام کرد، سلام علیکم. غلامی که کسی عددی حسابش نمیکرد و شخصیتی براش قائل نبود، این مرد همون اوله به کار سلام بهش کرد، جواب سلامش داد. پیغمبر با مهربانی فرمود اهل کجا هستی شما؟ گفت آقا من اهل نینوا هستم. پیغمبر فرمود عجب، نینوا همون جایی که برادرم یونس مال اونجا بود. او طرف گفت مگه شما یونس رو میشناسی؟ گفت بله، او هم از انبیا بود مثل من. بعد پیغمبر شروع کرد راجب حضرت یونس چیزهایی رو گفتن، راجب حضرت یونس مطالبی رو گفتن. این طرف زانو زد جلوی پیغمبر، نشست جلوی پیغمبر. بعد از یه چند دقیقه او آقا چجوری میشه به دین شما در اومد؟ وقتی مسلمان شد پیغمبر بلند شد شکر کرد، گفت برای این اومده بودم طائف. پیغمبر با اخلاقش جذب میکرد. عمدش همین. ما الان خیلی فلفلی مزاج شدیم، خیلی تند شدیم، خیلی زود به هم میپریم، خیلی از عباداتی که انجام میدیم رو از دست میدیم با تند شدنمون. خود پیغمبر فرمود کسی که بد اخلاقه اعمال گذشتهش میسوزه و باطل میشه، به خصوص تو خونه. به خصوص تو خونه. برادر بزرگوارم، خواهر بزرگوار، هممون البته پناه به خدا ببریم، تو خونه خیلی مراقب باشیم. یکی از عوامل فشار قبر همینه. خداوند متعال نعوذ بالله چه دلیلی داره که فشار قبر برای انسان ایجاد بکنه؟ مگه پروردگار عالم احتیاج داره که ما رو تو قبر، تو عالم برزخ تو فشار قرار بده؟ نه، خدا که براش فرق نمیکنه. اون فشار قبر عکس العمل فشاری هست و اذیتی هست که من تو دنیا برای کسی ایجاد کردم. منی که تو خونه‌ای که یه گله جا هست که یه عمر همه با هم باید زندگی بکنیم، بد اخلاقی میکنم، خونه رو زندان میکنم برای یه عده که تحت فشار قرار میگیرن، خودم هم اونجا فشار میبینم. ببینید هر جور عمل بکنی نتیجه میگیری. یه موقع هست تو خیابون، تو بازار، آدم یه نفره رو میبینه یه کار بدی، مثلا فرض کنید یه خطایی در حقت میکنه، شما برمیگردی یه بد اخلاقی بهش میکنی، شاید تو کل عمر دیگه او رو نبینی، همین یه باره. اما یه موقع تو خونه است که آدما دائم با هم دیگه هستن. اینجا اگه بخواد آدم بد اخلاق باشه زندان درست میکنه برای بقیه، و چون فشار و اذیت برای بقیه ایجاد میکنه با بد اخلاقی، اون فشار قبر میبینه. اینجا مرکز مقاومت است.